دوستان، مریم بانو هستم. امروز با یه آموزش جذاب در خدمتتون هستیم. امروز میخوایم با این پارچه نوار و ریب درست کنیم. مرحله اول کارمون این هست که با پارچه‌ای که دوست داریم باهاش نوار و ریب درست کنیم یک مربع درست کنیم. ابعاد این مربع کاملا دست خودتون هست. شما میتونید در هر ابعادی که دوست دارید این مربعتون رو برش بزنید. ابعاد مربع من 30x30 هست. اگر با ابعاد 30x30 شما یک مربع درست کنید نهایتاً حدود 2.5 تا 3 متر به شما نوار و ریب میده. اول باید از این گوشه مربعمون تا این گوشه مربعمون با خطکش یک خط صاف رسم کنیم به این شکل. این خطی که رسم کردیم با قیچی برش میزنیم. بعد از اینکه این خطمون رو برش زدیم این ضلع از مربعمون رو باید به این ضلع از مربعمون بدوزیم به این شکل. ببینید کار رو به این شکل برمیگردونم و میذارم روی این ضلع مربع، سنجاق میزنم میرم پشت چرخ تا دوختش رو انجام بدم. بعد از اینکه این قسمت رو دوختیم اتو میکنیم. یک بار به این شکل که دوخته شده میذاریم روی میز اتو میکنیم. بعد از اینکه دوختمون صاف شد به این شکل درز رو از وسط باز میکنیم و مجدداً اتو میکنیم. به این شکل درز رو باز کردیم و اتوکاریش رو انجام دادیم. مرحله بعدی کارمون این هست که از این قسمت کارمون رو 4 سانت 4 سانت جدا کنیم و خطوط صافی رسم کنیم. برای درست کردن نوار و ریب 2 سانتی ما 4 سانت 4 سانت داخل میشیم. اگر بخواید عرض نوار و ریبتون بیشتر باشه عدد بیشتری رو میتونید به این شکل جدا سازی کنید. اگر بخواید عرض نوار و ریبتون کم باشه عدد کمتری رو جدا میکنید. من میخوام عرض نوار و ریبم 4 سانتی باشه. به این شکل برای اینکه خط صافی داشته باشم 2 تا علامت میزنم. علامت هایی رو که زدیم به هم وصل میکنیم. من به این شکل خطوط کارم رو رسم کردم. کارم رو بلند میکنم به این شکل، کار رو تا میکنم. ببینید به چه شکل من تا میکنم. این خط اول من هست، روبروش میشه این خط. من این خط رو با این خط روبرو نمی کنم، میارم پایین و با خط دومم روبرو میکنم. با خط دوم روبرو میکنم. تمام این خطوط روبروی هم هستن. میام به این شکل خط اول این قسمت رو سنجاق میزنم، خط دوم این قسمت رو هم سنجاق میزنم. سنجاق کارم رو طوری میزنم که وقتی این سمت از روی خط اول سنجاق رو فرو میکنم از سمت مقابل از خط دوم بیاد بیرون. به این شکل سنجاق کاری میکنم و این سمت کار رو
سر تا سر میدوزم. موقع دوخت باید حواسم باشه که تمام خطوط وقتی که باز میکنم روبروی هم باشه. تمام خطوط رو به این شکل سنجاق میزنم و میرم پشت چرخ این قسمت از کار رو میدوزم. بعد از اینکه به این شکل کارمون رو دوختیم مجددا درزمون رو باز میکنیم و اتو میکنیم. چون قسمت اریب پارچه هست این قسمت باید تکه تکه اتو کنیم، یعنی یه قسمتی از کار اتو کنیم مجددا بقیه کار رو داخل ژانت کنیم یا روی زمین باز کنیم و اتو کنیم به این شکل. به این شکل کار ما آماده است. تو این مرحله باید نوار اریبمون رو برش بزنیم. از این قسمت که خط اول ما بود برش کارمون رو شروع میکنیم. این قسمت در واقع دورریز کار من محسوب میشه. دور تا دور کارمون رو برش زدیم. حدود 2.5 تا 3 متر من الان نوار اریب دارم. مرحله آخر نوار اریبمون اتوکاریش هست. شما میتونید از یه سری ابزارهایی که تو خرازی ها موجوده و برای درست کردن نوار اریب هست استفاده کنید، ولی اگر در دسترس نداشتید میتونید خودتون نوار اریب رو درست کنید. مرحله اول ابتدای کارمون رو از وسط تا میکنیم. در حدود 4-5 سانت اول این کار رو انجام میدیم و به این شکل اتو میکنید، باز میکنید. طرف کار رو تا خط اتویی که انداختیم تا میکنیم و اتو میکنیم. این برای ابتدای کارمون هست. تو این مرحله با استفاده از سنجاق تهگرد ما یه دونه پل درست میکنیم. ابتدای کارمون داره است پارچه میز اتومون رو با سنجاق برمیداریم، از روی نوار اریب رد میشیم، به اندازه نوار اریبی که میخواستیم داشته باشیم رد میشیم. اون سمت کار میز اتومون رو هم به این شکل با سنجاق برمیداریم. خیلی راحت الان میتونیم ادامه کارمون رو اتو کنیم. از این سمت نوار اریب میکشیم به اندازه‌ای که میخواستیم به این شکل نوار اریب از این سمت کارمون میاد بیرون و ما اتوکاریشو انجام میدیم. این سمت از کارمون به این شکل با دستمون کارمون رو از دو طرف تا میکنیم به اندازه‌ای که میخوایم و از این سمت کار میکشیم اتو میکنیم به این شکل. خیلی با دقت و حوصله این کار رو انجام بدید. من نوار اریبم رو آماده کردم. شما هم میتونید با این روش نوار اریبتون رو در رنگ‌های مختلف و در متراژ بالا خودتون درست کنید و تو کاراتون استفاده کنید. امیدوارم که از آموزش امروز هم نهایت استفاده رو برده باشید. برای اینکه افراد بیشتری بتونن از مطالب کانالمون استفاده کنن
ما رو به دوستاتون معرفی کنید. موفق و پیروز باشید.